سلام و درود عرض میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیز الو سیگنال. امیدوارم که حال همگی خوب و خوشحالی باشه. توی این ویدیو با هم دیگه بیت کوین رو قرار است بررسی کنیم و ببینیم جهشی که طی روزهای اخیر داشته به چه صورت بوده و این رشد قیمت تا کجا میتونه ادامه دار باشه و آیا منجر به ثبت سقف تاریخی جدیدی میشه یا که وارد فاز اصلاحی خواهیم شد. با من همراه باشید. خب دوستان، ما بیت کوین رو اول از همه بریم رو تایم فریم هفتگی. در تایم فریم هفتگی که نگاه بکنید ما یک روند کاملا صعودی داریم، چرا که ما سقف و کف هایی رو اینجا داریم که این سقف و کف ها بالاتر از سقف و کف های قبلی هستند. درسته؟ و همینطور ما اینجا هم یک ساختار BOS داریم که این ساختار BOS منجر به این شده که قیمت به سمت بالا حرکت کنه. خب حالا اون کفی که منجر به ثبت سقف $109,000 شده، کف 58 الی $49,000، یعنی این کف. و تا زمانی که این کف شکسته نشه روند بیت کوین صعودیه، یعنی هرچی پایین میزنه یک موقعیت خوبیه برای خرید. خب حالا ما یک کف دیگه داریم توی 74,500 که هنوز این کف ما به عنوان کف قوی ثبت نشده. چرا؟ چون که اول از همه باید ببینیم آیا قیمت میتواند بالای سقف $110,000 تثبیت بده، یعنی این سقف رو میشکنه و بالاش کلوز میده یا خیر. اگر که قیمت اینجا رو بشکنه و بالای ناحیه کلوز بده، میتونه رشد خوبی رو تا 115 الی $120,000 داشته باشه و بعد از اون مجدد یک اصلاحی رو به سمت پایین انجام بدیم و مجدد به سمت تارگت های 140 الی $150,000 هم حرکت بکنیم. اگر که این اتفاق بیفته، یعنی اینکه سقف $109,000 شکسته بشه و قیمت بالای این عدد $110,000 کلوز بده، اون وقت ما این محدوده حمایتی که اینجا داریم، یعنی ناحیه $85,956 الی $74,400 میشه کف قوی و کف معتبر ما که قیمت در صورت برگشت به این ناحیه یا نواحی حمایتی بالاترش میتونیم خرید خودمون رو مجدداً انجام بدیم. اگر که این سقف شکسته بشه، این کف کف قوی میشه و اون وقت باید حواسمون به این کف باشه، چون اگر سقف شکسته بشه این کف نباید بشکنه. برای حفظ روند سودی این کف نباید شکسته بشه، چون اگر این اتفاق بیفته قیمت دوباره تا $58,000 میتونه ریزش داشته باشه. خب حالا چه زمانی این کف اعتبار خودش رو از دست میده؟ زمانی که قیمت به سمت این ناحیه حرکت بکنه، نتونه این بالا کلوز بده و از اونجا به سمت پایین برگرده، احتمال اینکه یک اصلاحی رو ما تا حوالی نواحی $93,000 داشته باشیم هست. این سناریو زمانیه که قیمت نتونه بالای $110,000 کلوز بده، یعنی صرفا یه شادو بزنه از اونجا به سمت پایین برگرد. اگر این اتفاق بیفته، کف 85 الی $75,000 ما کف ضعیف به حساب میاد. چرا؟ چون که این کف نتونسته این سقف رو بشکنه و بالاش کلوز بده. خب من این رو اینجا علامت سوال بذارم، چون که هنوز قیمت به اینجا نرسیده و هنوز نمیدونیم که اینجا میشکنه، قیمت بالاش کلوز میده یا از اینجا به سمت پایین برمیگرد. بریم تایم فریم روزانه رو ببینیم. در تایم فریم روزانه یه نقدینگی خیلی خوبی اینجا وجود داشته که با این رشد قیمت این نقدینگی ها پاکسازی شده و الان فقط نقدینگی ناحیه 106 الی $110,000 فقط در دسترس قیمته، یعنی قیمت میتونه به این ناحیه‌ای که اینجا هست واکنش نشون بده و اگر که بخواد این نقدینگی رو پاکسازی کنه باید خودش رو تا این حوالی بالا بیاره و اون وقته که باید ببینیم این ناحیه شکسته میشه قیمت بالاش کلوز میده یا که خیر از اینجا به سمت پایین
برمیگردیم. یکی از این دو سناریو اینجا اتفاق میفته. در صورتی که قیمت به سمت پایین برگرده، سوال اکثریت اینه که خب تا کجا میاد. ببینید ما اینجا یه ناحیه داریم که زیر اون دوباره یه ناحیه دیگه داریم و از طرف دیگه ای شاهد نقدینگی ما اینجا هستیم که قیمت اگر به سمت پایین ریزش داشته باشه، یعنی اگر اینجا برگرده به سمت پایین، میتونه با یه شادو این نقدینگی ها رو پاکسازی بکنه، یعنی هر چی زیر هست جمع کنه، از اونجا مجدد به سمت بالا برگرده و تا زمانی که این کف، یعنی عدد 74534 به سمت پایین شکسته نشه، روند ما فعلا صعودیه. و یکی از دلایلی هم که قیمت به سمت بالا رشد خیلی خوبی داشت که میتونستیم وارد معامله لانگ بشید، اینه که ببینید ما اینجا یک خط روند داریم. اگر من این نقدینگی رو پاک کنم، یک خط روند داریم که اگر محدوده پایین ترش هم بکشم، یک الگویی برای ما شکل میگیره. اینجا یک الگوی کنج نزولی شکل میگیره که یک الگوی صعودی، یعنی اگر این به سمت بالا شکسته بشه، همونطور که می‌بینید روند به سمت بالا ادامه دار خواهد بود. حالا اگر از یه دیدگاه دیگه بخوایم بررسی کنیم، ما اینجا یک لگ صعودی داشتیم، یک اصلاحی رو اینجا داشتیم، مجددا یه لگ صعودی دیگه و احتمالش خیلی زیاده که مجددا ما اینجا یه اصلاحی رو اینجا به صورت استراحتی رو داشته باشیم و بعد از اون حرکت صعودی بعدیمون رو به سمت بالا شاهد باشیم. یعنی بعد از لگ سوم قیمت شروع کنه به یک اصلاحی تا حمایتایی که اینجا ساخته میشه و مجدد از اونجا به سمت بالا برگرده. این سناریویی هستش که برای بیت کوین در نظر داریم و اول از همه باید ببینیم که محدوده پیش روش چه واکنشی نشون میده. اگر شکسته نشه یا قیمت نتونه بالای $110,000 کلوز بده، ما تا این حمایتی که توی 95 الی $91,000 هستش احتمال داره که یک اصلاح قیمتی رو داشته باشیم که میتونید در صورتی که تاییدیه ورود دیدید اینجا وارد معامله شورت بشید تا این ناحیه، یا توی این ناحیه اگر تاییدیه برای لانگ دیدید اینجا وارد معامله لانگ بشید، چون روند تایم فریم بالامون، یعنی روند تایم فریم هفتگیمون و روزانمون صعودی هستش، معاملات لانگ درصد برد بیشتری رو دارن. پس حواستون به این مسئله باشه. بریم دامیننس تتر رو هم با هم دیگه ببینیم. دامیننس تتر توی تایم فریم هفتگی یک ریزش خیلی خوبی رو اینجا آغاز کرده. اگر از قبل تر بخوایم نگاه کنیم، ببینید یه ریزش داشتیم، قیمت رفته بالا، دوباره یه ریزش داشتیم، رفته بالا، اومده پایین. اگر از دید ساختاری بخوایم نگاه کنیم، ما اینجا یک کلوز کندل تقریبا داریم و روند دامیننس تتر همچنان میتونه نزولی باشه. چرا؟ چون که ما اینجا یک کفی داریم و یه سقفی هم اینجا داریم که این سقف منجر به این کف شده، ولی این کف نتونسته خودش رو حتی به این سقف برسونه یا منجر به شکستش بشه و از محدوده مقاومتی که توی این ناحیه بوده به سمت پایین برگشته. الان مهمترین کفی که برای دامیننس تتر وجود داره این کف 3.71% که اگر قیمت بیاد و این کف رو بزنه، قطعا از اون ورم بیت کوین رشد میکنه و میتونه بالای $110,000 کلوزی رو بده. حالا اگر دامیننس زیر 3.71 تثبیت بده و زیر این ناحیه کلوز داشته باشه، میتونه تا محدوده حمایتی که روی 2.77 الی 2.46 هستش ریزش داشته باشه که اگر این اتفاق بیفته به شدت برای بیت کوین و سایر آلت کوین ها شرایط خوب و مهیا میشه که بخوام به سمت بالا حرکت بکنن. ناگفته نماند که اینجا هم ما نقدینگی خیلی زیادی داریم و همینطور اینجا که قیمت میتونه برای پاکسازی این نقدینگی یک حرکت نزولی رو به سمت پایین یا حتی این محدوده حمایتی داشته باشه که به واسطه این ریزش بیت کوین
میتونه رشد خودش رو انجام بده. اگر من برم تایم فریم روزانه دامیننس تتر رو هم ببینم، همونطور که روی تصویرم مشخصه ما اینجا نقدینگی داریم در تایم فریم روزانه. در تایم فریم روزانه ما اینجا نقدینگی داریم که این قیمت در صورتی که کف 4.56% رو به سمت پایین بشکنه میتونه تا این نقدینگی ها ریزش کنه و تمامی نقدینگی ها رو پاکسازی بکنه. اولین محدوده مقاومتی هم که برای دامیننس تتر داریم ناحیه 5.11 الی 5.24 که بعد از اینکه این ناحیه شکسته شد میتونه یک اصلاحی رو به سمت بالا انجام بده و مجدد به سمت پایین ریزش کنه، چرا که تمامی حرکات حالا چه به سمت بالا چه به سمت پایین به صورت 90 درجه به سمت بالا یا به سمت پایین ریزش نمی کنن و خب یک سطحی که زده میشه نقدینگیش پاکسازی میشه قیمت وارد فاز خلاف جهتش میشه تا دوباره نقدینگی بسازه تا هانتش بکنه. امیدوارم که این تحلیل مورد استفاده همه عزیزان قرار گرفته باشه و بتونید توی معاملاتتون ازش استفاده بکنید. تا ویدیوهای بعدی خدا یار نگهدار شما، موفق باشید.